عظما چی شد؟ چیه؟ عظما ابرام جان تونی؟ عظما سلام، قربون اون حلقومت برم من. اونای کیان اونجا؟ اون امامه خوابیده. اون یکی چیه؟ این محافظمه. ذکر چی؟ محافظای این دنیا چه غلطی کردن که حالا تو جهنم بخوام غلطی بکنن؟ از پاسدارای ترکیده تو سوریه است. کاشفول جان به عظما سلام کن. وای اگر خامنه ای جوجه کبابم دهد، کتلت کوکو نتواند جوابم دهد. ابرام خاک بر سره، داره به تیکه میندازه. بدبخت کتلت و کوکو که میگه منظورش قاسم و تویی. ای بابا عظما، کار ما از این حرفا گذشته. ما یه غلطی کردیم، سوار اون هلیکوپتر لعنتی شدیم. هنوز که هنوزه عالم و آدم دارن بهمون میخندن. خب بزن یکی هم بخنده. ولی عظما از شما توقع نداشتم یه اشکی برای ابرام نریختی. وقتی یه پیاز رو خورد میکنی گریت میگیره. یعنی من از پیازم کمتر بودم که خورد و خاطشی شدم، یه قطره اشک برام نریختی. ابرام درسته که تو با 2 پا به دنیا اومدی، اما شعور در حد یه 4 پاست. همین جوریش بسیجیا در حال شرشرن. اگه من گریه میکردم که دیگه سیل ما رو میبرد. من باید صورتمو با سیری سرخ نگه دارم. ولش کن این حرفا رو. حالت خوبه؟ ای بابا عظما چه حالی، نشستن رو آتیش خوبه آخه. ابرام جون زندگی رو از زودپز یاد بگیر. درسته نشسته رو آتیش، اما بیخیال برای خودش سوت میزنه. دیدی چه نشکشی توپی برات راه انداختم؟ خوشت اومد؟ آره عظما خیلی زور زدی، اما چشکم آیدمون نشد. همه جا صحبت از شادی ملته. اون بیادبود سازمان ملل هم که زاگارید شد. ما اگه نخواهیم برامون یاد بود بگیرن، چیو باید ببینیم؟ اون سالن سازمان ملل از بس خالی بود، یه آنگوزمان آدم تو سالن میکرد صدا 6 بار برمیگشت. تا کتلتو نگیریم آروم نمیگه گیریم. کاشفول جان یه دقیقه آروم بگیر بابا. عظما موج گرفته تفلی رو. میگم راستی بعد از من میخوای چه کار کنی؟ هیچی دیگه، رفتم دکتر برام نسخه نوشته 3 بسته خاجر رست تجویز کرده، هر 8 ساعت بریزم رو سرم. میخواستی چه غلطی بکنم؟ این یارو جلیلی و زاکانی و همین جونورایی که میشناسی رو قطار کردم. یکی از لاریجانیارم از فریزر در آوردم یخش آب شه. وحید جان حقانیانم آوردم که خر خودمه، اما هیچ کدوم جای تو رو نمیگیرن. کاش جاده زندگیم دنده عقب داشت ابی. عظما جون هشدار که با کشیده نازت نکنند، تولیدگر برق سفازت نکنند. اوضاع نظام دیمی و آشفته است، کوتاه بیا تا که درازت نکنند. برو گم شو بابا، همینم مونده بود تو برام شعر بخونی. نگاهم در نگاهت کرد برخورد، خدا مرگت دهد حالم به هم خورد. اونو که حال حوصله تورم ندارم. عظما این رسمش نیست. کاشکول برانشون شعری که همیشه میخونی رو برای عظما بخون. سگی را خود دل دادم که باور آشنا گردد. ندانستم که سنگ گر خون خورد خونخوار نگردد. خدا لعنتش کنه
لاکن خفه، لاکن خفه، این شعر مال منه. اینطور نباشد که اون رو برای بقیه هم بخوانید. لاکن خور، لاکن خور، لاکن